محسنی هستم و این پلیتیک است ملت. برنامه برای نسل حسن و بعد از حسن که پشت گوت نشسته است و به شما میگوید که لنگش کن. حالا برش کردن اینو؟ نه. ملت به هوش باشید و بیدار که اگر شما فکر می‌کردید که دارید در یک مملکت با صاحب زندگی می‌کنید اشتباه می‌کنید. همکنون که من دارم با شما صحبت می‌کنم مجلس خبرگان رهبری رئیس نداره و این یعنی مملکت بی صاحب شد. چرا رئیس نداره؟ چون آیت الله مهدوی کنی فوت کرد. او بنده خدا که درست مرد. حالا شما بگو کی رئیس میشه؟ سوال خوبی کردی. برای جواب این سوال باید بپرسیم رئیس خبرگان رهبری رو کی انتخاب میکنه؟ اعضای مجلس خبرگان. آفرین. تو قانون نوشته که اعضای خبرگان مجتهد هستن، یعنی تخصصشون چیه؟ دینه. حالا وظیفه‌شون چیه؟ سوال خوبی کردی. وظیفه‌شون اینه که رهبر بعدی رو چی انتخاب کنند. رهبر چیکار میکنه؟ سوال درستی کردی. کارش همینه که آقا میکنه، یعنی تعیین سیاست خارجی، تعیین سیاست‌های اقتصادی، تعیین سیاست‌های رسانه‌ای کشور، تعیین سیاست‌های فرهنگی و هنری و علمی کشور، تعیین سیاست جمعیتی که یعنی مردم باید امسال بچه بزنن یا از امسال جلوشو بگیرن، تعیین سیاست‌های نظامی، تعیین نتیجه بازی استقلال پرسپولیس، تعیین سیاست‌های ایران در منطقه، تعیین سیاست به طور کلی، یعنی از سیاست زندگی مردم توی رخت خواب تا تولید موشک شهاب 3 و مقدار غنی شدن اورانیوم. حالا اعضای مجلس خبرگان چیکار میکنن؟ سوال خوبی کردی. اعضای مجلس خبرگان باید رهبری رو که همه این سیاست‌ها رو تعیین میکنه با مدرک حوزه انتخاب کنن و ببینن رهبری که در کشور هست داره درست تعیین سیاست میکنه یا نه. حالا این آدمایی که قرار رهبر مملکت رو در تمام زمینه‌ها تعیین کنن چی بلدن؟ عربی بلدن، اینکه چطوری نماز خوند، روزه گرفت، چی حرامه، چی حلال، ربا چیه، برای چه کارهایی باید دست قطع کرد، دیه چند تا شتر و گوسفنده، بعد از مرگ هر کس چند تا حوری میرسه، درجه حرارت جهنم چند سانتیگراد و از این حرف. حالا کی اینا رو انتخاب میکنه؟ سوال خیلی خوبی کردی. طبیعتاً مردم به نمایندگان خبرگان رأی میدن، ولی به کسی رأی میدن که شورای نگهبان تاییدش کنه. حالا این شورای نگهبان چجوری نامزدهای خبرگان رهبری رو باز تایید میکنه؟ به قول آیت الله مومن که خودش عضو شورای نگهبانه، شورای نگهبان بررسی میکنه که نامزدهای خبرگان رهبری آدم‌های بی پدر مادر نباشن. یعنی ممکنه کسی مجتهد باشه ولی پدر مادر نداشته باشه. بعدم به قول همین آقای آیت الله مومن به شرایط سنی و کهولت توجه میکنن و از اونها امتحان‌های سفت و سختی گرفته میشه در حد کنکور و اینا. البته این حرف رو اول زدن که قرار بود رفسنجانی رو از مجلس خبرگان بیارن پایین، بعداً دیدن که از 86 نماینده خبرگان رهبری 27 نفر بالای 80 سال دارن، این یکی رو هم بیخیال شدن. اصلا شرط سنی بره چی میخوام؟ مگه میخوان تیم کشتی بردارن ببرن؟ سوال خیلی درستی کردی. والا منم نمیدونم، فقط میدونم که هفته قبل آقا گفته مملکت باید توسط جوانان باهوش اداره شود. بعد خودش مهمترین آدمی رو که تا حالا منصوب کرده احمد جنتی است که 88 سال سنشه و تا حالا چند هزار کیلومتر صفر کرده. مجتهدی که 70 سال درس خوندنش طول میکشه و وقتی فارغ التحصیل میشه که باید بره خونه سالمندان که نمیشه 20 سالگی نماینده خبرگان بشه. میشه؟ اما شما که حالا همه چی رو میدونی بگو ببینیم خبرگان چجوری باز رو رهبر نظارت میکنه؟ یعنی درک خوبی داری. من سوال درستی کرد. اینجوری که درصد بالایی از کل نمایندگان مجلس خبرگان یا نماینده رهبری که در استان‌های مختلف هستن یا رسمی و غیر رسمی کارمند بیت رهبری هستن. پدر داماد آقای خامنه‌ای هم آقای باقری کنی هست و پدر عروس آقای خامنه‌ای یعنی زن مسعود خامنه‌ای هم دختر آقای محسن خرازی است که هر دو تاشون نماینده خبرگان هستن. حالا این درصد بالایی که نماینده اوین چجوری قراره باز رو اون نظارت کنن؟ اصلا میشه هم چیزی چجوریه؟ شدنیه ناشده چجوریه؟ بعد از اینکه آقای مهدوی کنی رئیس مجلس خبرگان فوت کرد، هفته قبل آقای احمد خاتمی گفته که نامزدهای ریاست خبرگان یکی از این 4 نفر هستن: احمد جنتی، موحدی کرمانی، محمد یزدی و هاشمی شاهرودی. بعدش هم گفته که هاشمی رفسنجانی تمایلی به کاندیدا شدن نداره، اما آقای رضا سلیمانی رئیس عمومی مجمع تشخیص مسائل نظام در پاسخ به احمد خاتمی گفته در صورتی که بعضی افراد که آنها را برای ریاست خبرگان صالح نمیدانم، این از قول آقای رفسنجانی داره میگه، قصد کاندیدا شدن داشته باشند، آمادگی خود را برای کاندیداتوری ریاست این مجلس اعلام خواهد کرد. پس شما میخوای بگی مغلطه شده؟ مغلطه که بود، ولی حالا دعوا هم داره شروع میشه. دعوا سر اینکه کی رئیس شه. خب اگه احتمالش اینه که حاج آقای جنتی بشه رئیس مجلس. خب جنتی که بشه معلومه چی میشه. هر سال که بگذره 2 تا طوفان نوح داریم.
هر سال به اندازه 100 سال میریم عقب‌تر تا برسیم به آدم و حوا. خب یک احتمال دیگه چیه که حاج آقای مصباح بشه رئیس مجلس خبرگان. اگر مصباح یزدی بشه رئیس خبرگان که همه باید برن پناهنده‌شن به داعش تا آزادی بیشتری داشته باشن این مملکت. یک احتمال دیگه چیه که حاج آقای شارودی بشه رئیس مجلس خبرگان. اگه هاشمی شارودی بشه رئیس مجلس خبرگان که به نفع اصلاح طلبا میشه، هاشمی و دولت روحانی که بزن شهیدتر فلان میشه و آقایون میزنن تو سر هم و اصلاح طلبا دولت برگردن زندان همشون بدبخت. مثلا یک احتمال دیگه یه که حاج آقای رفسنجانی بشه رئیس مجلس خبرگان. اگر هم هاشمی رفسنجانی بشه دوباره رئیس مجلس خبرگان که از لج اون از فردا همه میافتن به جون همه منتقدین حکومت، اون دوتا دعوا میکنن، ما تلفات میدیم. البته ما که اینجا هستیم چیزیمون نمیشه، ولی اونایی که رفیقامون هستن تو روزنامه دارن کار میکنن، تلاش میکنن، آدمای با شرفی هستن که 2 کلمه حرف میزنن، اونا بدتر از امروز میشن مرغ قربانی عزا و عروسی. برای همینه که ما برای اولین بار و شاید آخرین بار در تاریخ به این نتیجه میرسیم که این آقای احمد جنتی آقا با تجربیات چند هزار سالش از انفجار بیگ بنگ تا امروز یه جمله حرف حسابی زده که اهمیت انتخابات سال آینده مجلس خبرگان از اهمیت انتخابات مجلس بیشتر است. برای شادی رفتگان و نثار روح پرفتوح آمرزیدگان، رحم الله من قرأ فاتحه مع الصلوات. اللهم صل علی محمد و آل محمد. بسم الله. No, we will not let you go. Let him go. Bismillah. We will not let you go. Let him go. Bismillah. We will not let you go. Let me go. We'll not let you go. Let me go. We'll not let you go. Let me go. سلام علیکم. ما برگشتیم دوباره. الان آقا این اسیدی که پاشیدن رو صورت مردم، واکنش 3 تا قوه و رهبر و نهادهای امنیتی در هفته گذشته چی بود؟ قوه مجریه چیکار کرد؟ خود روحانی اولش خیلی لایت و شیک و مجلسی، همچین که به کسی بر نخوره، رفت زنجان گفت ما باید همه را به خیر و نیکی دعوت کنیم. همین روحانی یک هفته بعدش که خب مطمئن شد هر کی تو ایران ریش داره اسید پاشی را محکوم کرده، خیلی قاطع گفت عاملان اسید پاشی به اشد مجازات میرسند. بفرما. این از این عاملان یا عامل یا عاملان اسید پاشی به اشد مجازات میرسند. بعدش علی یونسی مشاور ارشد رئیس جمهور برگشت گفت عامل اسید پاشی اصلا ایرانی نیست. گفتیم خب لابد چون یونسی تمام طول تحصیلاتش تو حوزه علمیه سوئیس بوده ندیده تا حالا همچین چیزایی تو ایران. براش عجیبه، بنده خدا عجیبه براش. وزیر کشورم که دیگه توپ آقا گرفت کاشت، 3 تا قدم اومد عقب، 3 تا قدم رفت چپ، دوباره برگشت اومد دنگ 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 زد، توپ رفت اینجوری تخ سجاف کوبون زیر تا. مسئله اسید پاشی شما اگر تو روزنامه ها در صفحه حوادث در ماهای مختلف مطالعه کنید، بررسی کنید، متاسفانه به عنوان یک بزه و به عنوان یک جرم همیشه این بوده. همیشه این بزه بوده. همیشه فله‌ای روی ملت تو ایران بزه، یعنی همون اسید میریختن. با این حجم ما هر روز تو ایران بزه داشتیم. بیشترم این جنبه شخصی داشته، همچین خیلی و بیشترم جنبه شخصی داشته، بیشتر جنبه انتقامجویی داشته و بیشتر جنبه صدمه رساندن داشته تا خدا نکرده قتل و اینا. الان ایشون یه نسخه خیلی حرفه‌ای داره میده به وکلای مدافع آقایان اسید پاش. پس فردا اگه یارو رو گرفتن، وکیل مدافعش میتونه با استناد به حرفای این آدم نسخه برداری کنه، از موکلش چی دفاع کنه. بابا یارو زنا که نکرده که، اسید پاشیده یه کمی، اینقدر اسید پاشیده، اونم فقط جنبه صدمه رسانی داشته، مطلق که به ناموس مردم که نگفته که. شکر خدا تا حالا هر اتفاقی هم افتاده هیچکی رو با اسید به قتل نرسونده. خب سر این ماجرا مجلس خانه ملت مقننه فکر میکنین تا الان چیکار کرده؟ اجازه یافتن مردم به نقد علنی و غیر علنی اجزای حاکمیت و دعوت آحاد جامعه از دولت، مجلس و قوه قضاییه و کارکنان اونها برای امر خیر و معروف و نصیحت. پس شد برای امر خیر و معروف و نصیحت.
ملت تو خیابون دارن با اسیدهای جدول تناوبی همدیگر رو قاچ میکنن، تو مجلس نشستن بحث میکنن که از خودمون هم انتقاد بکنیم یا مثل سابق نکنیم بهتره. میر محمدی نماینده مجلس: مردم میتوانند نسبت به مقاطع مسئولان تا انتهای ماده که اشاره کرده که امر به معروف و نهی از منکر کنند که بعد اگر باشدم خیلی سلمه‌ای به عالم وارد نمیکنه. اگه باشدم که سلمه‌ای که وارد نمیکنه که. مجلس هم یه گلی زد با این داستان که اصلا شد آرم برنامه. یعنی تو 18 توپو گرفت انداخت، 2 تا لایی رفت دوید انداخت اون ور دفاع، کورس گذاشت رفت، لحظه آخر کشیدنش بندازن اومد بیفت کشید دوباره بالا، این دروازه اون ور داشت پاخ دوباره زد تو همون سجاف. تصویب کرد هر کی در راه امر به معروف آسیب ببینه شهید محسوب میشه. ایناش آمران به معروف در صورت آسیب جسمی یا جانی جانباز یا شهید محسوب میشن. خبرگزاری معظم فارس نوشته اینو محسوب میشه ها، یعنی مثل اونایی که رفتن از کشور دفاع کردن شهید نمیشه، شهید محسوب میشن. یعنی الان مجلس در ایران خانه ملت کارش اینه که کی شهید محسوب میشه کی نمیشه. این از این قوه. حالا ببینید قوه دیگر یعنی قضاییه تو ماجرای اسیدپاشی چیکار کرد. خب یک اقدامات مؤثری البته من باید عرض کنم انجام شد که من شرمندم نمیتونم بگم، خیلی خجالت میکشم بگم اینو. گفتن به سرنخ‌های رسیدن بیشتر از سرنخ، ولی من الان چیزی را که هنوز انجام نشده نمیتونم عرض بکنم. شیوه های کار را هم پوزش میخوام نمیتونم عرض بکنم. آخه روش نمیشه خب عرض کن، خجالت میکشه، جلوی دوربین خجالتی میشه اجی. از این قوه خب بگذاریم برسیم به نهادهای امنیتی که دیگه خب قوقا کردن. بجز خود اسید پاشا هر کیو چند وقت بود نگرفته بودند گرفتند، یا مثلا از قبل باش حساب دفتری چیزی داشتن چک برگشت داد همه رو یارو رو گرفت، همه رو گرفتن. یکی رو گرفتن گفتن مرد زننما بوده، اینا رو دستش هم یه عالمه قبلا اسید ریخته، اینم جاش. رفت می‌دیدیم بیچاره مستندساز اسمش هم بهروز، اینم فیسبوکش، اینم عکسایی که خودش از خودش گرفته. بنده خدا یه ناراحتی پوستی هم ظاهرا رو دستش داشته که اون گفتن این فلانه. بعد یکی دیگر رو گرفتن گفتن الکی گفته روم اسید پاشیدن. بعد یکی دیگر رو گرفتند، خدا بود یکی دیگه رفته بود تو باجه‌های تلفن به آموزشگاه‌های غرب تهران زنگ میزد، میگفت الان میام روتون اسید میپاشم. ریختن خودشو کیوسک تلفن همه رو با هم فلان جا رو کندن آوردن کلانتری. من تلفنی ایجاد میکردم و تهدید به اسید پاشی و اینا میکردم. تهدید به اسید پاشی؟ بله. چند روز این کار رو انجام دادید؟ 2-3 روز. چرا این کارو میکرده؟ دلیل میگم حجم اخبار خیلی زیادی که از رسانه‌های بیگانه مثل BBC و VOA پخش میشد. حرف حساب ملت سال هاست BBC نگاه میکنن، بعد از اینکه BBC نگاه میکنن میپرن سر کیوسک سر کوچه، گوشی تلفن رو برمی‌دارن زنگ میزنن آموزشگاه غرب تهران، چون ما با شرق شکر خدا مشکل نداریم، برای همین اینا زنگ میزنن آموزشگاه غرب تهران تهدید میکنن، فقط تهدید. این یارا که از اونو زنگ میزنن تهدید باشه تهدید. بعدش همین نیروهای تلفن برکف ریختند مهدی گلرو فعال حقوق زنان رو تو این بگیره و من گرفتن. چرا؟ چون گفته بود این طرح حمایت از آمرین به معروف رو از مجلس پس بگیرید. دیدن امنیت تو جامعه هنوز برقرار نشده، رفتن عکاس خبرگزاری ایسنا رو هم که از تجمعات اصفهان عکس گرفته بود بازداشت کردند. دیدن باز آقا خبر کمه امنیت برگزار نشد، رفتن سردبیر و دبیر سرویس اجتماعی ایسنا رو هم دستگیر کردن. در واقع الان بینندگان محترم مشکل سر اینه که اول BBC تحت تاثیر ایسنا یه عده رو تحریک کرده یا ایسنا تحت تاثیر BBC عواطف ملت رو تحریک کرده. خب الان علما و فضلا و مراجع فکر میکنین چیکار کردن؟ الان بین مراجع نسبتاً محل اختلافه. آیت الله بیات زنجانی از مراجع این طرفی میگه اسیدپاشی فساد فی الارض و محاربه با خداست. دوست خوبمون آیت الله مکارم از مراجع اون طرفی هم میگن سیاستمدارای عقده‌ای آمریکا برای اینکه از ما انتقام بگیرن اومدن فلان بسار. خلاص الان دعواست که اسیدپاش مفسد فی الارض یا اونی که بهش اسید پاشیدن. یکی از اهالی بزرگ خاندان لاریجانی هم درباره ضرب و جرح وسط امر به معروف گفته البته میگن ضرب زیاد اشکالی نداره ولی جرح خب بعضی وقتا اشکال داره.
حالا ما البته نمیدونیم اسید پاشی ضرب حساب میشه یا جرح، ولی میدونیم که اون یکی لاریجانی هم اومد نقش خارجی ها رو نه فقط تو قضیه اسید پاشی، تو تمام قضایا رو کرد. ما آقا رسوا شدیم، روسیا شدیم، پتمون ریخت رو آب، شورت قرمزمون رو همه دیدن. اما میزان تبلیغاتی که به این قضیه شده، این تبلیغات گاهی تو ذهن من این خلجان رو میاره که نکنه که اصلا خود این قضیه آلوده باشن بعضی از کشورها در این قضیه. البته اگه دست اونها باشه اون دست‌ها رو هم قطع میکنیم ما. اینجور نیست که اونا بتونن در این دست‌ها دست درازی کنن. آقای لاریجانی دست ما رو شما قطع کن، ولی این کارا امضا داره استاد محترم. مثل همون کسی که زد ندا آقا سلطان رو کشت تو تظاهرات، امضا داره این کارا، این نوع کارا امضا داره. شما در مورد قتل ندا هم بحث داری؟ یه دختر بیچاره ندا آقا سلطان رو اونجوری در خیابون کشتن، ازش عکس گرفتن. قاتل در انگلیس الان شق راه میره، کسی بهش کار نداره. چی شد؟ چجوری راه میره؟ قاتل در انگلیس الان شق راه میره. آقا دیگه کم کم خانواده ها باید فکر کنم قفل والدین بذارن روی افشاگری های صدا و سیما. مالی که مرد حسابی شاخ و دم نداره که فرمول ثابت جمهوری اسلامی برای مواردی که دستشون تا اینجا تو اونجاست. اول میگن ها چی شده، بعد میگن اینجوریه، در نظام ما کی بود من نبودم. میگیریم دستشون رو قطع میکنیم، مادرشون رو به عزاشون میشونیم. بعد یه چند نفر بدبخت رو میگیرن میارن تلویزیون بدون اینکه صورتشون نشون بدن اعتراف میکنن که ما کردیم. بعد ملت که اینا رو میبینن میگن آقا دست بردا خر که نیستیم، چی میگی تو؟ بعد لاریجانی ها میاد میگه کار انگلیسی هاست. بعد دوباره ملت میگن نقطه ها رو آقا که ما به هم دیگه وصل میکنیم یه تصویر اینجوری میده. بعد میبینن گندش داره در میاد، آقا شروع میکنن روزنامه نگار، عکاس، فیلمساز، فعال، غیر فعال، بقال، چغال و هر کی اکانت فیسبوک داره رو میگیرن یه شبکه شطرخ میچسبونن بهش، میگن جاسوس گرفتیم و داستان رو مشمول مرور زمان میکنن. ملت هم که هزار تا بدبختی و چک برگشتی و شهریه دانشگاه و اجاره خونه و کوفت دیگه اصلا یادشون میره چی شد، کی بود، چرا شد. آقای جمهوری اسلامی هم دوباره صلوات میفرستن و روی کثافت برف میریزن که دیده نشه، غافل از این که این زمستون تموم میشه، بهار میاد، این برف هم آب میشه، برف کنگاه بیرون نیه و دوباره زشتیا چی رو میشه. این دفعه که این برفا آب شد، این داستان اینجاست، برفا اینجوری آب شد، همه دیگه اینا فلان، بعد ملت و نظام و همه خوششون میزنن این کوچه علی چپ. اصلا تمام ایران آقا خیلی وقته دارن تو کوچه علی چپ زندگی میکنن. آدرس همه ما یکیه، گرم حالیم است. زنید راه را این که نگار میرسد، مژده دهید بارانی بهار میرسد. زنید راه را این که نگار میرسد، مژده دهید بارانی بهار میرسد. مهمان این هفته شما آقای دکتر جواد امان است. آقای امان پژوهشگر بیماری‌های عفونی و کاشف یکی از واکسن‌های آزمایش شده ایبولا است. ایبولا. شما 14 سال دارید روی ابولا تحقیق میکنید، درسته؟ اول من بگید که اینو چجوری تلفظ میکنه این بیماری؟ ابولا این چجوریه قضیهش؟ ایبولا. حداقل توی زبان انگلیسی اینجوری تلفظ میکنن، نمیدونم تو اصل زئیر اونجا که شروع شد. از زئیر شروع شد پس؟ بله. کنگو. چی هست این ابولا؟ خب یه ویروس هم توی گفتین، ویروسیه که از غیر جهات مثل ویروس‌های دیگه است، از این جهت که خودش به تنهایی نمیتونه زندگی خودش رو تأمین کنه، در نتیجه مجبوری که وابسته بشه به سلولی که به اصطلاح آلوده‌اش میکنه، اینفکتش میکنه
اونجا میتونه رشد بکنه، تکثیر بکنه، در زمانی که این کارو میکنه اون سلول رو میکشه. این کار تقریبا همه ویروس‌ها میکنن. یه سری ویژگی هم داره که با ویروس‌های دیگه فرق میکنه. ویروس خیلی بزرگیه، این هم برای خودش دست و پاگیره، هم برای بدن خیلی مشکل ایجاد میکنه. دست و پاگیر یعنی چی؟ از نظر ترافیک خودش توی بدن. و ویروس خیلی عاقلی نیست به خاطر اینکه زود میکشه آدم. ویروس عاقل مگه داریم؟ بله، مثل اینفلوئنزا مثلا. آنفلوانزا ویروس سرماخوردگی، اینا برای اینکه زیاد نمیکشن. البته اینفلوئنزا میتونه بکشه ولی نه که درصد بالایی از کسایی که اینفلوئنزا رو میگیرن. یا مثلا ویروس سرماخوردگی، این ویروس برای خودش مرتب میادش توی مخاط بینی یا توی ریه، اینا تکثیر میکنه خودش و اینا، از این مدتی میره دوباره برمیگرده. چه جالب. من نمی‌دونستم ویروس. ولی ویروسی که تهیه کننده ما ویروس عاقل گرفته. پس سرماخوردی ویروس عاقل گرفتیم. ما ویروس نمی‌دونستم ویروس ها مثلا هوششون سنجیده میشه. خب این یه نوعی از بیانشه. حالا شما میتونید جور دیگه بیانش بکنید. خب برسیم به ایبولا. من سادهش کردم گفتم عاقل، به خاطر اینکه وقتی این ویروس میکشه به اصطلاح بیمار رو، در نتیجه امکان انتقالش ضعیف میشه. خب از کجا اومد ایبولا؟ در اصل به اصطلاح جای خاستگاه اصلیش به نظر میادش توی خفاشای میوه باشه. خفاشای چی؟ خفاش میوه، یه نوع خفاش هستش که بهش میوه میخوره. میوه خیلی میخوره اینا. و اینا تو آفریقا هستن و اینا ویروس رو میگیرن ولی مریض نمیشن. توی جهان خفاشا ایبولا ویروس عاقلیه، میتونه اونجا زندگی کنه بدون که هست خودش رو بکشه. تو جهان ما ویروس دیوانه ایه. بعد از اونجا منتقل میشه به میمونا، چون توی آفریقا میمونا رو شکار میکنن مردم و گوشتش رو میخورن. و اگر که میمونی مریض باشه، و میمون هم خیلی حساسه به این ویروس. حساسه یعنی مثل انسان؟ میکشه، از انسان بیشتر حساسه حتی. یعنی تقریبا هر میمونی که بگیره، حداقل این تیره ایبولا رو بگیره. من تو اخبار خوندم که 5000 تا شامپانزه کشته شده. بله. و در نتیجه از این طریق وقتی اینا گوشت رو میگیرن و خب چه جوری منتقل میشه این ویروس؟ از طریق مایعات بدنی. یعنی باید حتما مایعات بدنی وارد دستگاه خون، سیستم خون بدن بشه. یعنی مثلا از بزاق میتونه باشه، از ادرار میتونه باشه، خود خون میتونه باشه، عرق میتونه باشه و باید هم از کسی باشه که در مرحله پیشرفته بیماری هست. اگر من الان ایبولا بگیرم چه نشانه هایی در من به وجود میاد؟ یه مدت طول میکشه. البته شما از من نمیگید ولی یه مدت طول میکشه، کم کم شروع میشه مایچه درد، سردرد، خستگی، تب. این سیمتوما رو من در خودم پیدا میکنم. وقتی میرم بیمارستان در چه مرحله‌ای میشه پیشگیری کرد؟ یه جایی وجود داره که مثل سرطان بگیم دیگه تموم شو رفت؟ اولا که خیلی اطلاعات کمه هنوز در موردش. در آفریقا که واقعا امکانات خیلی کمه، در نتیجه اون کاری رو که بتونن میکنن دیگه. حالا یه عده‌ای زنده میمونن، یه عده‌ای نمیمونن. ولی تو آمریکا حداقل این مواردی که پیش اومده که میشه گفت دیگه بهترین امکانات وجود داره برای اینکه بهشون برسن. همه کسایی که زود رسیدن به بیمارستان تا اینجا زنده موندن. زود رسیدن به بیمارستان خیلی تاثیر داره. بعد اینکه توی بیمارستان به اصطلاح این از دست رفتن، با این از دست رفتن آب و الکترولیت‌ها بتونن مبارزه بکنن، یعنی به چیز بدن، سرم بدن. بعدش هم داروهای به اصطلاح آزمایشی الان که هنوز نمیدونیم با اطمینان اونها هم استفاده کردن، ولی الان اینا مطالعات کنترل شده نیستش که بتونیم با اطمینان بگیم این دارو بود که کار کرد، برای اینکه فاکتورهای مختلف داره عمل میکنه و شما هر چی دارین میدین به مریض، نمیدونید که کدومی که از اینا واقعا کار کرد. مجموعه اونها احتمالاً یه کمکی کرده. مثلا این بیمارا همشون سرم گرفتن، از خون گرفتن از کسایی که قبلا مریض بودن و حالا اونم حتما یه نقشی بازی کردن. نگهداری خوب تو بیمارستان و رسیدگی و دادن آب و الکترولیت و همه اینا با هم دیگه احتمالاً کمک کرده که مسئله حل شده. خب حالا اگر مثلا من ایبولا دارم و میفهمم که ایبولا دارم، چجوری میتونم اینو منتقل نکنم؟ یعنی چیکار باید خودم بکنم؟ ببینید شما مرحله‌ای که در واقع میتونید منتقل بکنید که حالتون بده حسابی. پس دیگه نمیدونی همینجوری شلاب به شلاب منتقل میکنی؟ نه دیگه، یعنی شما اون موقع تو بیمارستان هستی.
الان به طور عادی که کسی که تو اینجا که مریض میشه که نباید فکر ایبولا بکنه که برای اینکه ما هم نمی‌کردیم، الان یه دفعه داریم می‌کنیم همه. دلیل نداره همچین چیزی. شما اگر که تو آفریقا نبودین با بیماری ایبولا سر کار نداشتین امکان نداره پس نترسیم کلا. اصلا نترسیم. اصلا نترسیم. نه. این آقا اخبار این رسانه‌ها برمی‌دارن یه کارایی میکنن با آدم میترسه واقعا. خب شما خودتون تو این بیزینس میدونین دیگه بالاخره برای پول درآوردن باید هیجان انگیزش بکنن. نه ما آخه آره ما کارمون فرق میکنه با ما کارمون طنزه، کارمون توش هیجان هست، نیاز نیست که هیجان رو اضافه بکنیم. ولی دیگه کار پزشکی و مرگ و اینا رو هیجان بهش دادن. آره ما مثلا راجع به اسید پاشی در ایران صحبت میکنیم که زیاد مسئله هیجان انگیزی نیست و اون یه بحث دیگه است. آقای امان خطر برطرف شده یا خطر برطرف خواهد شد یا اینکه ما کدوم سمت داریم میریم؟ این به سمت فاجعه داریم میریم یا به سمت بهبودی؟ الان به سمت بدتر شدن داریم. به بدتر شدن داریم. الان شما باید این کرو منحنی رو که نگاه می‌کنید داره سرش به طرف بالا هنوز. بعد یکم سرش شروع کنه خم شدن. وقتی سرش اولش شروع کرد خم شدن حتی اگه داره بالا میره علامت خوبیه. بعد یه جایی باید شروع کنید پایین. و اینم بهترین به معیار برای اندازه‌گیریش اینه که شما نگاه میکنید که هر کسی که مریض هست چند نفر رو مریض میکنه توی دوره‌ای که بیماره. اگر این عدد از 2 بالاتر باشه یعنی هر نفر 2 نفر رو مریض بکنه به طور متوسط یعنی که اپیدمی دیگه از کنترل خارج شده. و یعنی شما اگه بریم به 2 2.5 3 که بخوایم برسین اینا دیگه تقریبا میشه گفتش که اون کشور تمام کسایی که میتونن زنده بمونن تمام کسایی هم که میتونن بمیرن میمیرن از این بیماری. یعنی دیگه نمیشه یا حضرت عباس. ولی الان ما روی 1.14 هستیم تقریبا اوریج. لیبریا حداقل آخرای آگوست الان ممکنه کمی عوض شده باشه. آخرای آگوست لیبریا روی 1.7 بود. چقدر ایرانی ها در معرض خطر هستن داخل ایران؟ الان مسئله مهم آمادگی برای پیشگیری. به خاطر اینکه به هر صورت امکان اینکه یه نفر با این بیماری بیاد بالاخره سفر بکنه پاشو بذاره تو تهران یه شهر دیگه ایران بدون هیچ سیمتومی بعد از چند روز سیمتوما شروع بشه درست همونطور که مثلا تو آمریکا اتفاق افتاد وجود داره. این نمیتونه دیگه. یعنی الان چند هزار نفر بیمار هستن، چند موردش پیدا شده که تو خارج اینجا و اونجا. وقتی این تعداد 10 برابر بشه 50 برابر بشه خب اون تعدادی کسایی هم که اتفاقی تو این کشور و اون کشور یه دفعه سر بلند میکنن بیشتر میشه. اگر که بدونن که مثلا با یه کسی روبرو میشه که از لیبریا اومد مثلا شما امرجنسی روما باید بدونن اینا باید به صورت پروتکل بره توی بیمارستانا که اگر که دیگه خارجی اومد اینجا یا حتی ایرانی به حال کسی از این کشورها اومد و این سیمتوما رو داشتهش مثلا این مرکز رو خبردار بکنید. این کارا رو انجام بدید. این اقدامات این کارا باید انجام بشه. کسی گزارش نشده از ایران که ایبولا داشته باشه؟ نه. برای کسی که هیچ اطلاعی راجع به این ویروس نداشته و الان با توجه به حرفای شما آشنا شده با این ویروس به عنوان حسن ختام این مصاحبه چی میتونیم بهش بگین؟ چقدر باید نگران باشه؟ چقدر باید جدی بگیره؟ مثلا کجا دنیا داره زندگی میکنه؟ در ایران داره زندگی میکنه. در ایران داره زندگی میکنه زیاد جای نگرانی نیستش. اما اطلاع داشتن خوبه به خاطر اینکه به هر حال با یه احتمال خیلی خیلی ضعیفی ممکنه که یک روزی یک فردی که این مرض داره تو ایران پیداش بشه. این آدم احتمالاً بالا میشه میره یه امرجنسی روم اتاق اورژانس مثلا و اونجا مثلا خودشو معرفی میکنه. اینکه اون آدمایی که اونجا هستن بدونن با یه همچین موردی چجوری برخورد بکنن اینا اطلاع داشتنش خوبه ولی این احتمالش انقدر ضعیفه که لازم نیستش که تو ایران ما خیلی نگران باشیم ولی باید مطلع باشیم. برنامه ما در اینجا به پایان میرسه. خیلی ممنونم از شما که تماشاگر این برنامه بودید. برنامه فردا 8 صبح تهران بازپخش میشه. این آدرس توییتر من هست با هشتگ پلیتیک. از ساعت 10 تا 10:30 شب تهران میتونید بیاید و به طور زنده توییت بکنید راجع به این برنامه. من اونجا خواهم بود. با هم دیگه میتونیم برنامه رو ببینیم. این آدرس فیسبوک من هست www.kambizosfacebook.com/کامبیز حسینی. من کامبیز حسینی هستم و شما برنامه پلیتیک رو تماشا کردید. تا هفته دیگه آقا 10 شب تهران هوای بغل دستی تو و خانم تو خیابون داشته باش که خبرهای خوبی در راه هست.